وطن دارای عزیز، سلام وقتتان بخیر. انشالله همگیتان خوب و صحتمند و سرحال باشین و لباس عافیت به تن داشته و دور از گزند روزگار در کنار فامیلایتان، دوستایتان خوب و خوش باشین. باش که یک قسم گم شدم پیش آمده یک کمه، بازم خوش باشین همگیتان. خوش آمدی سنم جان. خوش باشی، سلامت باشی. سلام وطن دارای عزیز، امید که جور صحتمند سرحال باشین و از آب و هوای رمضانی لذت ببرین. ما را واریم تا یگان رخ برین برین چکر، چی به افطار چی بعد از افطار، خوب و خوش صحتمند باشین. حالا عزت جان. جان تشکر. درستی. خوب هستم، شکر. سلام دوستان عزیز، امید که جور صحتمند و سرحال باشین. هر جای دنیا که هستن نمت جمعتان جمع دلتان بیغم باشه. مثل ما واریم تا یک جای دست جمعی براین برین چکر، لذت ببرین از رمضان، خصوصا در رستوران تا برین چکر بزنن، افطار بکنن، یک افطار خوب و خوش بکنن، همه تمشه خوش و خندان باشین. وصال جان خدا که تام خوش آمدی. و وصال جان امروز دیگه مسئولیت کمره را به دوش داره. باش ماما که برد بگیرم. خیر می قربان، سلامت باش. باش که من شبانه من امروز کار تو رو میشاره میکنم. خدا تو در کمره پیدا کن، خدا در کمره پیدا کن. آل جد سیسته، خوش استی. خادوسای عزیز، من هم سلام تقدیم میکنم. خدا کنه صحت سلامت باشین. فعلا هم از این به کوچه های کارتی چار روباری ما دیگه فکر کنم کجاست سلام جان؟ اینجا کوچه مخابرات میگن. خب کوچه مخابرات، ما از بس کردیم کوچه کارتی چار آمدیم. خب چند کوچه پایین بالاتر کوچه کارتی چار است. امروز آمدیم خواستیم که از آب هوای قشنگ کابل هم استفاده بکنیم، هوای تازه بگیریم و خوب است که امروز افطارم داشته باشیم. اما خودمون رو واسه مهمان بکنیم، خواستیم که بریم به یک رستوران. هر غذایی که دخترها دوست داشتن هم ما دوست داشتیم، سفارش میدیم و نوش جان میکنیم و افطار میکنیم. آها، و نگفتن هم دوستان امروز قدر آواز سرد شده که آل سرچپه شده. بهار که میشد کم کم آوا معتدل می بود، رو به گرمی می رفت، آل پس رو به سردی میره. روزای اول چقدر گرم بود، سر گرم بود، آل روزا دگه روز برای سرد شده میره. خدا کنه که باران نگیری ما را در آب. حالا ایزا دخونی باید تو بخاری و رو گرم هست. ایدار است که بخاطر که خانو کم از یکی مثل قماندان ورده پشتان روان است. ببینی نباشی خدا نکنه، خیر ببینی بخیر باشی. دیگه چی کنم باش که ما شما سر باشن، ما از پشتتان هستم در پشتان پریکو. ای تشویش نکن وصال جانی، لب لب سعی نکن، مستم در پشتت. خب نه هستم دلکت جمع باشه امشالله که گفتم قماندان هستم، قماندان هستم در پشت سرتان استاد هستم. آها امرکو دوستای عزیز، بینیندی برنامه ما باشن دیگه. امروز برامدیم که یکم چکرم بزنیم در یه هوای تازه و هوای خوب کابل جان و بخیر میریم یکان رستوران پیدا میکنیم که امروز افطار داشته باشیم. انشالله شما هم که دیگه یکم وضعیت زندگی خوب است، برین یکان جای چکر افطار بکنین. در بیرون افطار کردن یک لذت دیگه داره. به به، نه ما از وقت که رمضان شروع شده بیرون افطار نکردیم. امروز دیگه اولین بار است بخیر میریم یک رستوران که هم تو خوب نوق بلند بلند قیمت باشه که نتونیم پولش بپردازیم. نه قدر پایان دیگه متوسط باشه، اما قدر قاعده واسه ما دیگه متوسط باشه. ها متوسط باشه، متوسط باشه. نگفتن همون دوستا پیشتر شبانه جان گفته که شاید برای ای رمضان اولین بار ماست که میریم در بیرون. همچنان از خودم دیگر نمیفهم، از خودم در ای رمضان اولین بار است که در بیرون افطار میکنیم. و یک چیزی را که ما در آمدیم بسیار بر ما جگرخون کننده بود واقعیتش، کل ما متوجه شدیم که دو دختر خانم بودن همراه با برادرشون بود، نمیفهمم کی بود، کراچی داشتن بولونی بازی میکردن و بولونی فروشی میکردن. در این وقت خوستن کسایی که در بیرون مثل ما واری چکر میزنن و میبراین بیرون، اکثرا در موسر کراچی ها بسیاری ها بولونی میگیرن و افطاری میکنن دیگه. یعنی وضع به او تو جایی رسیده که دختر خانمای جوان که وقت باید در خانه داشت پس خانه خود مصروف تیار کردن افطار باشن، دیگه متاسفانه در این هوای نسبتا سرد مصروف عزیزتن که یک لقمه نان و یک پول حلال پیدا کنن و برن به طرف خانه خود. خدا کنه که دیگه بعد از این شاید هم چیزا نباشه. جانم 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 دست خدایی تکا کال دوستای زمان اگه چرا میگه رخم میگه بلند منزل نقصست بلند منزل خوشمام. خیر امیر برد میکنم این سالاست که ارمانی بلوکا در دل ما مانده ندل خامی باش که دوستای عزیز ما میبینه ایک بلند است اگه کلا داشته باشی کلای تسرد نفته یعنی شبانه جان ما به حتی بلوکا را دوست دارم خیلی زیاد مقبول است که خداوند نصیب کنه آدم بگیره انشالله بخیر و خوبی بخیر و خوبی. یک چیزی که میابا چقدر مقبول مالم میشه بسیار
باش ما بگیرم مایک. اینا دوستای عزیز یک آب هوای خوب مالم میشم تو ابری است بازه تو کبری باشه باز ما مردم افغانستان میگیم که دل آسمان گریه بکنه. دل آسمان پر است که گریه بکنه. مگم یک مطل دگاه مست بعض کسایی خصوصا بین خانواده یکان جنگ و جنجال که میشه باز کسی دیگه که بخوایم تنه و تاوی چی بتا میگه نه ما ابر میکنیم نمیباریم. حال آسمان امروز هم ابر کده مگم بارش دلش نیست. خو خدا کنه تا وقتی که ما رستوران میرسیم نه برای که تر نشیم. نه انشالله که نمیباره و مره تو خونه گرفته امی آب اوان بسیار خوب تازه قشنگ است میتونیم لذت ببریم. هم یک کمک خونه که از ما دو دستیم سیلفی سیک گرفتیم که کمره لرزان نکنه که باز سر صدای دوستان نبره اینکه کمره گرفتن یاد ندارینی او خیر است یکی خورم از آن از گشنگیست مره ماس کنین دوم دیگه اگر رقم شمال خونه کسته با خاطر دیگه یالا خدا دیگه گرفتیم که شمال نبره ما مخصوبو کاماسی میگذاره. اینا دوستا میگه کجا از ما کسی دوستا خیلی شما بیننده برنامه ما باشین بخیر رستوران که رسیدیم ادامه میتیم برنامه را. بشینیم و روی از اینکه چی میخوریم چی نمیخوریم تبصره بکنیم. دختر از ما و شما که دنیا زیاد شکنبو بوده در این وقت در اصلا اگر چی که گفتیم بیا ما برنامه داریم در مکم و کار دارم باز آدرس اینا رو که برجراده بودیم خود در اصلا خواست ما رو غافل گیر کنن دیگه هدفش فقط خوردن بوده که در اصلا باشه باز میه خیر باشه. خب ما چی من میمینیم چی شد؟ نه ایفا بیشتر آورد پس بردم رای خب. خب خیر باشه اینجا خب چیزای هست معمولا فست فود هست مکمل دیگه بگم که چی خوش خالایده اگر خواهد سنگیری شیشته چی گفت هست خالایده رو دوزه بوده خب گشنه از کت مگم نزده نه میبینیم سنو سر صداش تو که تفلک ها آمدن فامیلو یا بخیم تفلک ها آمدن خدا رقم ساتری دارم کهیز پرسان نکن آفای من کسایی کنده کار میکنم خدا چیز از سبر و سلام بکنم سه کنم خدا تو رستوران تا روسی باید میچه جای بازی هم داره لا کجا میرن یک ذر سر صدا میشه واقعیتش تو اینجا نان خوردن مزه میتر لذت بخش است مگم ما هم بمو خاطر سر صدای شتکو از سب خاله از در خواهد نه اصلا من خرم نه خوشش آمده خوشم آمد تفلک ها ساتری داره ما اونو کسای را میگم که روزه داره کار میکنن دستم امروز آفرین باوسلش یک جایی که بسیار خوب آرام هم است نه ما خوی یک روز آمده این خواهد یک هم آمده اگه نه بعض وقت دیگه که بسیار جای آرام است دیگه دوستایی گم دوست داشته باشن میتونن بین این چه خیلی جای راحت است به خاطر باش که صدای ما مایک بگیره به من خاطر من خواستیم یک جای بسیار گوشه باشه کناره باشه تا ما هم راحت باشیم و وطن داره ما که به خاطر افتار میاین راحت باشن گرچه که اینجا جای فامیلی هست سر از اون ما خواستیم که این گوشه یک باشیم. خوب از گوشه نیم بعض کسا نه که کلگی خوش ندارن به تصویر بینی فقط ما هستیم که دوست داریم کار ما هست باید کار بکنیم در تصویر باید باشیم کسایی که دیگه دوست ندارن به مخاطر خواستیم یک جایی که گوشه باشه که هیچ کس به تصویر نبیه و به کس مزایمت هم نشه شبه نجان خن هر کس ها دلش تصویر بگیریم کم زنم زیاد گوش نشه نه بخاطر از اونی بخاطر قبل نامی جامدیم یک سر وقت گیر است چون کلش فست فود است مکمل با او خاطر وقت میگیرم مشتری هم دارن من میگم فرمایش بدیم که وقت آزان باستیم نشه با او خاطر خوب است برین انتخاب کنیم که جیوی کجا برین؟ کجا برین یا سال جان؟ هدف میکردین فکرا برین کار کنین چی میخورین چی اشتیا دارین امروز اگر دخترها آزاد هستن دوستای عزیز هر چی که دوست داشته باشن به نظر هم میتونیم که نوش جان میخوریم شبانه جان چی میخورین؟ چی دل چه دارین؟ نه نه بال مرغ میخوایم بال مرغ میخوایم چکرمنز آه هست نه هست خاله جدی خوب است. یک پارتنر پیدا کردم با پیتا. نه امروز سه دو پارتنر پیدا کردیم. خوش دارم. به خاطر که پاچا شده بود. یک دفعه دیگه میاد که یک بوزی کرد. بازی که دیم داشته من یک دو شد دیگه پاچا شد دیگه پاچا شد دیگه دو شد مگم دو کلش ما برم. نه خاله از دجا به خاطر بود سرمت شم دختر دیگه غیر میتید دو دستی. خیره دیگه.
هر کسا که چیش بیتن خواب که دیگه نمیده یک سارت دوز بگی اما خودت خبر نداری یا جان دو وقت آخرش نگفتی چیزی خب خیلی خب خیلی یک پیتزا شد یک چیکن ونز شد چیست؟ خب اصلا دوستان عزیز خیلی ما هم سفارش ما را بودیم بخاطر از اینکه فرصت زیاد نداریم نزدیک افطار میشیم بخاطر که باز گوش ننمانیم شما هم بیننده باشیم تندروی عزیز به خیر و سلامت باشین قربانتون که بازم ما را همراهی میکنین ادامه برنامه هست دیگه یک چند دقیقه کات گرفتیم به خاطر گفتیم وقت آذان شود دیگه یک چند دقیقه مانده به آذان منتظر هستیم که صدای آذان را بشنویم که به خیر افطار کنیم آذان دادن آذان دادن خیر افطار کنین دیگه بگیرین افطار کنین دیگه آها یک دعا کنین اللهم انی لک اصمت و بسمان و علیک توکلت و علی رزقک افطار باش که با دنیا جانم بکنم ونس فقط رسیده دختره دیگه پیزی مادره پیش خوزایی شد نیکم سر صدا هم از دوستای عزیز بخاطر پیشتر یک هم فرصت بود حالا وقت افطار شد نام خدا دیگه هم تو رستوران پر از همه گی آمدن بخاطر افطار دیگه هم دوستا به خیر و سلامت باشین باش ما یکم پیش بگیریم که مهمان ها مشتری ها زیاد هستن صدای ما را درست بگیره دوستا ما از گپ ما پشه ما شدیم این دیجه نبیاییم فرمایش داده بودیم دوستا شکر کردم ناوخت کردن تال نوردن به میزای دیگه رسید ما دیگه اینجا مردم های عجز دیگه همی عجز ها دمی هر جای نقص میکنن نیم گوشگک شیشتی مردم های عجز نقص کردیم اگه تال نرسیده فرمایش ما میگه یک ذره اگه تال خورده فکر کنم بخیر فراموش شان شده بود گویا آزانم داد ما تانیستیم فقط امروی خورما و یک دانه سمبوسه افطار کنیم دیگه چیز نبود فقط خواستیم که دیگه نوشابه نوش جان بکنیم گفتن که سفارش تا نما گرفتیم آماده است تا چند لذبت میرسه خدا کنه برسه که دیگه به حد و به اندازه هم ما گوش نستیم بیشتر شبانه میگه قنون خوش کم نیست دسته که زورم داد گفتم دیگه در این رستوران نبیدیم خاطر که چیز نوشابه رو بخوری که یک تا سمبوسه خوردی تا پیزا میه و خیره نه خدا فستان فهمیدی؟ دیگه میریم چیز امور در میدگه که پای پاک میشو یا اینو شو با فامیدی نه یکی یک آدم سیر میسازن نه خواه لیزه چیزای گازدار زود میدی آدم اشکم آدم میپرنه آنم میدی آنم خیر از دیگه برقام رفت آنم فامی هم برقام که پیزا نامد بخبرن دیگه اینو میگم که ایچ دیگه نه نام خدا یا گال اسای که تفلک و سال جان و سال جان سن از تفلک ایتم کنه که بیا اوگاک دور مگریس کن خاله ایزا گفتاره ایستم که یک دم بیا پیشم یک ماچش کنم تو نام خدا یک قندولک هست دیگه همیستو میگرد اسایل میکنه پس میره نه خب بخی نمیه تاریکی شد خواه گفتی ها چی تو روش بل مزنه از دیگه هیچ معلوم نمیشه قندولک سای چی خب مقبولک مقبولک را میدن خیر یک تایش از ایر بغل نکنم برتان نبرم ساتری کدن خوب تاریکی است خب مقصد دو کارا دیگه باز بگم مد از بغل چون کلان هستم هیچ معلوم نمیشه نه یا نگفتم دو کارا برد خوب هستم باز میکنم برد یک دفلک زیاد خوش آمد سد چقدر قندول است سعیز بخیر سلامت باشی مشوخی کم کال دوستای ازی من اگه خال عزیزه باش تو دوست هست فاهمیدی از خاطر یک دفعه خود دوست شدیم دفعه اشتر دوست خوش شدیم خلاص خیر از آزار تان دادن دخترو بدل نگیم دین روز در شهر روان استم یه نشای دین مزق آمد بخیر گروپا شهر رفته بودم رفتم دم این چیز تمرشو یک نفر استادم که گفت سلام خاله ایزه گفتم والکم سلام بیادر خوب استی ساعت خوب جان جور گفت شکر زنده باشی گفت یک ویدیوگاه که تا دیدم گفت زیاد علاقه من تان استم گفت خبر شدم که بخیر خارج میری ما گفتم
آه گفت شکر خدا را هزار بار کشیدم دم یک برنامه را سیل داشتم که تو بخیر خارج میری. گفتم کو خارج؟ گفت وقت آخر برنامه را که بچیم خوب تا آخر رسان. گفت پدر گفت نه میره خاله عزیزه کشو بره خاله عزیزه همینجا تو ندارم قطال کوک تاله. گفتم کو پاسپورتش کو هم پیسه پاسپورتش باز ویزش خدا جای بان ایت پشت از چیزاش نگه. دمو کومنت ما را بسری وطندارا گفته بودن که شما عجیب مردم هستین. اینه بالاخره بالاخره آماده شد. بسیاری از وطندارا در کومنت ها گفته بودن که همی شما سه تا دختر بسیار جالب هستین و بیچاره در این وضعیت خوشم باشین که بخی زمین. مگم شما دلتان است که از خاطر کار شما خالزه از خارج رفتن بانه. گفتیم نی بخاطر محبت و دوست داشتن زیاد ما بود که ما تو برخودش گفتیم در برنامه که اگه شاید بجای خودت همکار آورده بتانیم مگم اصلا بر ما خالزه نمیشه دیگه. همون گفتن که چیز باش که جان قابل مطلبه تو بی خودت مایک مرد خاطر از این که نمیشه وقت ان پاسپورت که از قیمت است. یکی باز یک تا دوتا مکار ندارم فهمیدی؟ مثلا سه چهار تا پاسپورت مکار دارم به خاطر از این که پاسپورت ها را خود بخاطر معلوم است که اگر با دلار جور میکنن یکی اگر در این چی بشینی در نوبت بشینی پاسپورت 11 هزار افغانی است. آها واقعا من 11 هزار افغانی از در غم خانه را بخورم یا خرچ خانه را بخورم یا غم پاسپورت را بخورم نمیشه. اگر نه زیاد خوش دارم که می بخیر پاسپورت بگیرم تا می هیچ جای که نکشم خدا تا می ایران خدا بکشم به خاطر این دی اولادایم. اما نمیشه که نمیشه دیگه نمیتونم کشیده خدا توکل من به خدا. حالا از ما میشینیم افغانستان روش بکنیم همیشه کسی که مثلا رفتن نمیتونن ما عادت ماست. بسیار از خشقه و مک میرفتن میامدن مثلا خدا سین بچه های خاله ایمشان کرفتن گفتیم خود اگه خیره ما خدا داریم ما هستیم افغانستان روش میکنیم دلتان جمع باشه جمع دل بغم برین به طرف خارج. انشالله که هیچ روز نباشه که وطن های ما بخن افغانستان تر کنن. افغانستان وطن ما هست وطن هم حیثیت مادر داره و واقعا وطن ما خیلی دوست داره. مطمئن هستم هر کس وطنش دوست داره. کسایی که رفتن خیلیشون پشیمان هستن که چرا رفتن اما بعضن آدم مجبور میشه از مجبوریت میره. اما به هر ترتیب دیگه خالزه جان خو میگه که میرم اما هیچ اجازهش نمیدیم که برن. انشالله که در اینجا همه ما راحت باشیم آرام باشیم تا زندگی بکنیم. سال جان به برکت از افطار دعا کو که اگه چی پیدا کنم بخیر که نمیم چی شه پاسپورت بگیرم دیگه شما رو به خداوند یک تا مسپارم دیگه هم تو برم کم تو تیاری جیت بری نظر میال خدا بزیکت خالزه جان دوستا شوخی میکنه خالزه جان شما جدی نگیری ندارم دیگه. خیر باشه خلاصه جان باش که رقم ما و سنم جان همون تو گشنه گشنه یک ماندیم خوب است که ما هم توته کنیم دوستای عزیز پس شما هم دیگه بیننده باشین. برنامه است خوش آمدین دیگه همگی نان ما را نوش جان کردیم اینقدر شما اضافه مانده دیگه نیفهم دخترها گسیر نکدید سنم خالیزه نوش جان کنید دیگه من خود زیاد مزه داد واقعا زیاد مزه داد از حق نگذاریم بسیار زیاد بسیار مزه داد من نمیخوام این نمیشون بود طرف بنداز نوش جان بکنم خالیزه جان منو سیر نکده دیگه خالیزه مزه داده منورم بخورم با سیر میکنم بخیر دیگه مزه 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 نک نه میخوری یک چیز را نه واقعا مزه دار بود خالص مزه دار است که میخوریم نوش جانتان دیگه دوستای عزیز جکاش ما خالی دیگه امین بعضی کسا هستن در خانه پیتزا آماده میسازن نمیفهم که مزهش مثل پیتزایی که در رستوران میباشه می یا هم خصوصی نمی میگی رستوران بسیار مزه میده. ایره متوجه شدین یکی برگر چپسی که در بازار آماده میشه و یکی هم فست فود همیشه در بیرون مزه میده از خانه کده. بخاطر چی مزه میده خب؟ بخاطر ازی که نان تیار است میشینی میخوری مزه میده در خانه زحمت میکشی مانده میشی مزه نمیده اگر نه خب مزه میده از خانه چند مزه میده میگفتم از خاله از جان بخاطر که آشپز میگه از بوی دیگ سیر میشه اما یک چیز از آدم خودش که زحمت بکشه در خانه من اکثرا در خانه وقتی که دیگ آماده بسازم شبانه خانه نمیخورم چاشتانه روزه خانه باشم دیگ آماده میسازم سیر میباشم شب خود جزایی گیری؟ دلم نمیشه هیچ شب خود جزایی دلم نمیشه هیچ دلم نمیشه از طرف دیگر اون وقت اگر چیز میخورم دیگر شبانه میگم
در خانه آمده ساختیم پیتزا تال ما خواه آمده نساختیم نیفهم چرا در خانه خودم آمده نساختیم مادر جان اینا همیشه آمده میسازن اما مزیر که پیتزا داره در خانه نداره خیلی زحمت میکشن شاید بیشتر از یا مواد اضافه بکنن اما لذت و مزه نداره من تجربه زیاد دارم خیلی از غذا فقط پیتزا که در بیرون در رستوران اینا مزه میده از اون قدر که سیتر پخته کنی مزه نمیتونم چون که بیرون مزه میتونم که شاید سینگاپور پخته نکنن من نمیفهم مزه میده خلاص خود آماده ساختی در خانه کدام وقتی یعنی باش که یک فکر کنه باش حساب میکنه که چند بار آماده ساخته والا فکر کنم که از هزار بار یک بار شما میزن چی نکنه تجربه نکنه از هزار بار یک دفعه پخته نکنه ما خلاص من منظورم دیگه چیز بود خواهی گپ ازم یعنی اگر ایت ندیدیم و نپخته کنم خواستم مزار بار پخته کنم مزار یک بارم پخته میکنم مگه از رو بار خوردم مزار یک بار شمال خوردم این یه مزه داد مزه داد مست جان ما که پیزه خانگی رو بنام کنیم دو چی من داد میفهمی جیجه قدم بک از پیاز پیزه وطنی جور بکنم نیخی پیزه وطنی میشه و خاطر جیجه دیگه یک چیز وطنی است نیخواه امی چچه خودم با اینا رو بعضی کسا دوست دارن من خوش دارم خودم هیچ نمیتونم من خوش دارم زیاد مزه میده وقتی خوب سرخ شوه که تخم نمونه داخلش بچیش من میخورم من تو راست که ما مردم مزه بر ما مزه میده نفتی چرا مردم و ما مردم بیچاره غریب مردم ده بل ده کلنگ ده چپر و تریشل و دره و قوده هستن و یک قسم مزه میده بار که پیزه را دیگه پشت سر میزنه چون ماندگی و زلگی می باشه نه واقعیتش اگر چی پیتزا غذای خارجی است پس خدای است که غذای محلی ما گفته نمیشن غذای محلی ما هر کدامش جای خود داره فواید خاص خودش داره خصوصا خاله عزیزه جان گفت کسایی که مصروف کار دهقانی و اینا می باشن ضرورت دارن به همچه غذای مقوی که بتانن در طول روز کار کنن زمین بیل بزنن و چیست دیگه مرتو بعضی کسا خوردن من این شخصا خودم هیچ خورده نمیتارم این همی از خود تس خاله ازه دور مانده بودی از پیشت از دنیا جان پیشت هستم از دنیا جانش برام خیلی زر شوخی دارم از ما خاطر نفت دنیا جان بورده نه والا یه بخی پر است بخترم فکر کنم وقت برنامه هم تمام شده خوب است خدا از سر بلندتر می خدا فیزی کنیم بارم شما هستیم چی خدا فیزی کنیم سهر اینجا تیار کنه بخوریم باز بریم دیگه به خاطر که وطن دارم دل جمع دیگه نان خدا بخورن افتار دوستان عزیز خیلی افتار کن که فامیلا هم تو خوش آرام باشین و خداوند یک تا مصبارم تان شاد و خورم باشین وقتتان خوش خدا فیزی خدا نگه دارم